میخوایم با هم چند تا نکته مهم راجع به تلفظ حروف تو زبان فرانسه ببینیم. دو تا صدا رو میخوایم امروز با هم ببینیم. یکیش ا و اون یکی که همون به شکل یکم کشیده تره که بسیار زیاد تو کاربرد روزمره دیده میشه. تک تک به هر کدومش با جزئیات نگاه میکنیم. اولی که همون هست باید توجه کنیم اگر میخوایم با فارسی یک کمی مقایسش کنیم یه صدایی بین او و به فارسیه. یعنی دهنتون رو باید به شکلی بذارید که نه او بگید و نه این وسط همون صدای دقیقا میده. دقت کنیم خیلی ها به اشتباه میگن او. حواسمون باشه این بین او و هست و درست تلفظش کنیم. توی جمله های روزمره بسیار زیاد کلمه هایی هست که داشته باشه. مثال ژ چند بار در روز میگیم ژ؟ خیلی زیاد کاربرد داره. م س دوباره س د ل د. میبینید اینها یک کلمه‌های خیلی کوتاه فرانسه است که تو هر جمله‌ای پیدا میشه و روزانه خیلی تعداد بالا داریم استفادهش میکنیم. پس الان میخوایم با هم چند تا مثال ببینیم که قشنگ تلفظش کنیم همیشه. یه جمله که توش از اینا زیاد داره. Je te parle de ce livre. من دارم با تو راجع به این کتاب صحبت میکنم. میبینید 4 جا صدای اومده که زیرش خط کشیده شده. تلفظش رو دقت کنید. Je te parle de ce livre. خیلی فرق میکنه با اینکه بگم je te parle de ce livre. Je te parle de ce livre. یه مثال دیگه. فعل se doucher که به معنی دوش گرفتنه. برای شخص اول شخص مفرد، دوم و سوم داریم صرفش میکنیم اینجا. Je me douche. دوش میگیرم. Tu te douches. تو دوش میگیری و il se douche. دقت کنید il se douche نیست. il se douche. چند تا مثال دیگه با همین صدا میزنیم. Il me demande une question. اون از من یک سوال میپرسه. Il me demande une question. ببینید demande خیلی فرقشه با demande. Je te regarde dans les yeux. من تو چشات دارم نگاه میکنم. دوباره فعل regarder از اوناست که زیاد به کار میره و به اشتباه regarder شنیده میشه خیلی. Je te regarde. Regarde dans les yeux. و اما صدای بعدی که او نوشته میشه همون شبیه هست ولی یک کمی از اون کشیده تر. یعنی همون صدا رو یه مقدار بیشتر روش مکس میکنیم. چند تا مثال روزمره براتون میارم که حسابی این جا بیفته. La peur. ترس. اینو زیاد شنیدید. تلفظش رو دقت کنید. دوباره بین او و اما یکم این دفعه کشیده تر از ژ تلفظ میشه. peur. La peur. heure. ساعت. مثلا میخوایم بپرسید ساعت چنده یا ساعت 2. heure. خیلی گفته میشه. seul. تنها. حواسمون باشه سول نیست یا سول نیست. فرق میکنه اینا. feu. le feu. آتیش. دو. عدد 2. یعنی 2 نیست. دو. بین او و و اما یه مقدار کشیده تر از مثل ژ نیست. یک کوچولو کشیده تر. دو. ویو. پیر مسن. میو. بهتر. بلو. آبی. پروفسور. میبینید پروفسور. اینا لغت هاییه که روزمره بسیار میشنوید و میگید.
حواسمون باشه که از این به بعد تلفظش رو هم درست انجام بدیم. یه سری مثال دیگه. یه سری صفت‌هایی هست که زیاد میشنویم. heureux یا اگر برای خانوم باشه heureuse. ببینید تلفظش دقت کنید heureux نیست. heureux heureuse. chanteur chanteuse خواننده آقا و خانوم. chanteur chanteuse کسی که سیگار میکشه آقا و خانوم. fumeur fumeuse fumeur fumeuse. میبینید فرقشو؟ فعلایی که بسیار زیاد ما میگیم. فعل vouloir je veux je veux. دقت کنیم درست تلفظش کنیم. tu peux تو میتونی. اولش من میخوام. دومیش تو میتونی. je veux tu peux. elle pleure فعل pleurer گریه کردن به همین شکل نوشته میشه. e-u elle pleure. و il pleut زیاد شنیدین بارون میاد. فعل pleuvoir il pleut. اگر این ویدیو به کارتون اومد حتما سابسکرایب کنید به این کانال و زیر پلیلیست پرونانسیاسیون بازم از این ویدیوها پیدا میکنید، علاوه بر بسیار زیاد ویدیوهای دیگه که توی کانال یوتیوب هست. اگر عضو صفحه اینستاگرام هم تا حالا نشدید حتما امروز وقتشه که عضو بشید. پرفکسیون دو فرانسه که توی دیسکریپشن همین ویدیو هم اومده. هر روز یک لغت یک جمله جدید به زبان فرانسه داره پست میشه همراه با تلفظ صحیحش.